درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. با 31مین گزارش آپوزیتی در خدمتتون هستم. امروز 13 آبان، 3 نوامبر هست، روز یک شنبه که این برنامه رو تقدیمتون میکنم. قبل از همه پریروز که گزارش آپوزیتی 30 رو داشتیم، یه خبری بود که من یه اشتباه لپی داشتم. 10 میلیارد رو گفتم 100 میلیارد. اینو خواستم تصحیح کنم اینجا اول، که ترامپ اینا رو قرار شد CBS نیوز رو سو کنه به مبلغ 10 میلیارد دلار و 10 میلیارد دلار هم مبلغی هستش که میتونه کار این تلویزیون رو بسازه. یعنی اینکه بعید میدونم بعد از پرداخت 10 میلیارد دلار، اگه حالا به حال دادگاهیه دیگه، بیشتر از جنگ روانی داره و دلیلش هم اینه که میگه چون دخالت کردن در انتخابات به خاطر یه مسابقه‌ای که با کامالا هریس داشتن و اون مسابقه رو ادیت کردن تو برنامه 60 مینت و این به معنی دخالت در انتخاباته و به خاطر همین ترامپ سو کرد. نه اینکه 10 میلیارد رو بدم بهش، ولی به هر حال یه رقم خیلی قابل توجهیه. من گفتم اشتباهی 100 میلیارد. خب این یه خبرم من یادم رفت گذاشته بودم، آماده کرده بودم نگفتم، و اون این هستش که یه دادگاهی در فیلادلفیا یه قاضی برای ایلان ماسک خواسته که در دادگاه حاضر بشه. جرمش هم اینه که در انتخابات دخالت کرده، چون اومد اینجا من توی گزارش اپوزیتی هم گفتم که اومد اعلام کرد، گفتش که هر کس بیاد رجیستر کنه برای رأی دادن جلوتر یا بیاد بره، چون باید رجیستر بشی تو بعضی از ایالت‌ها، یعنی شما باید بری اعلام کنی که میخوای رأی بدی. و گفتش که هر کس اعلام بکنه من 1 میلیون روزی 1 میلیون دلار جایزه مثلا قرعه کشی میکنم از بین کسایی که از بین کسایی که توی اون پتیشن، توی اون دادخواست مثلا عمومی برای آزادی بیان، برای حمایت از یکی از بندهای قانون اساسی آمریکا، که هر کس که توی این دادخواست عمومی امضا کنه اینو من 1 میلیون دلار میدم. کسایی که بیان برای پنسیلوانیا هم رجیستر کنن 100 دلار بهشون میدم. هر کس که رجیستر کنه برای رای گیری در پنسیلوانیا. این به معنی دخالت در انتخابات معنی شده توسط اون قاضی و حکم داده برای ایلان ماسک. این خبر مال 2-3 روز پیش بود و الان هم دیگه اثری ازش نیست، در فضای مجازی عمومی صحبتی ازش نمیشه. به هر حال بیشتر حالت جنگ روانی داره. این روزا خیلی خیلی اخباری همینجوری میاد بیرون، پرت میشه تو صورت مخاطبان تا یه جورایی اثر بذارن در حقیقت روی این که شما بری به کی رأی بدی. ولی به نظر من اون چیزی که من دارم میبینم تو آمریکا، اولا خیلی حضور مردم خیلی بیشتر از دفعه قبلیه و بعدش هم اون کسایی که میخوان برن به ترامپ رأی بدن دیگه ذهنشون رو ساختن، یعنی با این تحت تاثیر رسانه قرار نمیگیره. اونایی هم که میخوان برن به کاملا رأی بدن همینطور. اون چیزی که میگن آن دیساید، کسایی که هنوز تصمیم نگرفتن، من فکر میکنم که جمعیتشون خیلی کم بشه، شاید 1-2% بشن از جمعیت کل رای دهنده ها. 1-2% ممکنه واقعا هنوز تا امروز که حدود کمتر از 48 ساعت دیگه مونده به آغاز رسمی رای گیری در کل آمریکا که همون روز 7 نوامبر هست، روز 5 نوامبر هست که دیگه بعد از اون رای گیری تقریبا متوقف میشه دیگه. آخرین روز رای گیری هست و قاعدتاً هم باید مثلا تا قبل از اینکه صبح بشه و خورشید بیاد بیرون، معمولا اینجوری بوده اعلام میکنن که کی برنده انتخابات هست و یعنی ما مثلا نهایتاً تا 60 ساعت دیگه میدونیم کی رئیس جمهور آمریکاست، اگه طبق روال معمولی پیش بره. اگه اتفاق خاصی بیفته، حادثه خاصی پیش بیاد که میتونه پیش بیاد، نه، باز هم با تأخیر مواجه خواهیم بود. خب بریم سراغ اخبار این هفته. اخبار امروز این یک تصویری بود که دیروز فضای مجازی دست به دست شد تو توییتر و نه فیلم
میتریکس اگه دیده باشین یه صحنه‌ای داره که اون اسمش نمیاد، لیو وقتی که میره اونجا 2 قرص بهش میدن، میگه اگه با این قرص رو بخوری برمیگردی به دنیای قبلیت و اگه این یکی قرص رو بخوری وارد میتریکس میشی، که اون هم انتخاب میکنه که وارد میتریکس بشه. حالا الان هم که همینجوری رنگش آبی و قرمز دادن اون قرصا و الان هم اینجا این تصویر میگه که یه قرص قرمز میگه ما میریم به مارس، به سیاره مریخ، و اون یکی میگه go to war، میریم به جنگ جهانی سوم. خلاصه اینم به نظرم با نمک بود، خواستم که ببینین. و اما اولین خبری که خدمتون میدم راجع به صحبتی که آخرین صحبتی که بایدن کرد و خیلی این مورد توجه قرار گرفت، یعنی خیلی کاربران زیاد راجعش صحبت کردن. حدود حالا تا اون موقعی که من این خبر رو برداشتم 30,000 تا توییت شد، پست شده راجع به این موضوع. میبینید همش هم تصویر بایدن هست که حالا من اون ویدیو رو براتون میذارم. این ویدیو هست که اینجا بایدن میگه که آدمایی مثل ترامپ کسایی هستن که آدم میخواد بزنه به باسنشون. حالا باسن تو انگلیسی ما کلمه به اسم مثلا مؤدبانه باسن رو نداریم، یعنی همون خود اون کلمه اصلیشو به کار میبرن معمولا و قشنگ نیستش که یه سیاستمدار بیاد اینجوری مثلا اسم ببره بگه که اینو بگه. خیلی خلاصه این به نظر من به ضرر کاملا هریس. اتفاقا جیدی ونس هم با جو روگن که مصاحبه داشت همین صحبت کردن راجع به این حرفایی که بایدن میزنه. جیدی ونس میگفتش به جو روگن که من فکر میکنم که بایدن تو تیم ماست و داره به ما کمک میکنه، چون خودش هم اینجوری گذاشتن کنار، یه جورایی داره به ما خودشو زده به دیوونه بازی و داره به ما کمک میکنه. و داشتن البته شوخی میکردم با هم و گفتش که من بعد از انتخاباتی که ما بردیم میخوام برم با این بایدن مثلا وقت بگذرونم، هنگات کنم باشه. خبر بعدی راجع به یکی از حامیان کسانی که اعلام کرد از کامالا هریس حمایت میکنه که خیلی مورد توجه قرار گرفت. خانم معروف اصلا من نمیشناختمش، کاردی بی. ایشون یک رپر خیلی معروفی هست ظاهرا و قبلا هم گفته بود که نه من اصلا هیچ کس حمایت نمی کنم، ولی الان اومده حدود 1 میلیون کاردی بی 1 میلیون پست راجع به این اعلام حمایتش و تعجب. حالا من اون ویدیوهایی که میبینید تو این تصاویر میاد براتون میذارم، البته نه اینکه با صدا نمیذارم، خیلی واقعا به لحن خیلی خیلی با ادبیات خیلی بدی صحبت میکنه. یکیش این هست که راجع به همین انتخابات، راجع به کاندیدای انتخابات خیلی خیلی بد، خیلی حرفای زشتی به کار میبره که و اعلام میکنه که من هیچ وقت مثلا حمایت نمیکنم به کسی و دارن نشون میدن در حقیقت اون کاربرانی که این ویدیو رو پست کردن، این ویدیوها رو پست کردن، میخوان نشون بدن که این چه جور آدمیه، این کاردی بی چه جور آدمیه، چه جور موجودیه به قول معروف. و خلاصه این مال این قسمت بود. دوست عزیزی که کمک کردن سپاسگزارم ازتون، سپاس. و خلاصه برگردیم به داستان کاردی بی. این خانم کاردی بی به هر حال یک رپر معروفی است و توی من یه تصویر دیگه هم از توییت ایلان ماسک هم بوده، چی بگذاریم. و یه افتضاحی در ضمن پیش اومد. این کاردی بی وقتی رفت روی ست که از کامالا هریس مثلا تعریف بکنه و صحبت بکنه، این اتفاق افتاد. این مایکش مثل این که ببخشید می‌خواستم بگم که این وقتی که رفتش روی ست که تعریف کنه از کامالا هریس، مایکش اتفاقی نیفتاد. یه
تلپرامپتر داره که روی اون باید بخونه، اون مثل که کار نمیکنه و برای همین بلد نیست حرف بزنه، همینجوری وایساده واج و واج داره میگه وان سکند صبر کنین تا شروع کنیم به حرف زدن. حالا امیدوارم که شنیده باشین توضیحات من روی اون ویدیو. خلاصه یعنی اینم میخواستم بگم که ایلان ماسک اینو پست کرد این تصویر رو و گفتش که ببینیم یه پاپت دیگه، یه عروسک خیمه شب بازی دیگه فرستادن برای کامالا هریس، فقط رو حساب اینکه چون آدم محبوبیه و مردم مثلا کسانی که به این گوش میکنن و اینو دوستش دارن الان چون این میره به کامالا هریس رای میده میرن دنبال روی اون به کامالا هریس رای میدن. به نظر من دیگه دور و زمانه عوض شده دیگه، اینجوری مردم تصمیم نمیگیرن، خیلی آگاه تر شدن مردم، آگاهانه تر تصمیم میگیرن اگه قراره در انتخابات شرکت کنن و تصور کنن که دوستانی که کمک کردن ازشون سپاسگزارم. ببخشید مسعود عزیز و سپاس ازت. و خلاصه اینجوری بود دیگه، این داستان کاردی بی هم اینجوری گذشت و واقعا آدمای جالبی نیستن کسانی که از کامالا هریس طرفداری میکنن. میبینیم توییتر ایلان ماسک رو میخواستم ببینین، اون تصویر اون سنجابی که اولش دیدین، این توییت هایی که ایلان ماسک خیلی توییت میزنه، روزی مثلا 20 تا توییت میزنه که خیلی زیاده به نظر من. 200 میلیون هم فالوور داره، 220 میلیون هم فالوور داره و اثر زیادی میذاره. به نظر من یکی از کمک های بزرگی که به دونالد ترامپ شد همین ایلان ماسک بود و با این هم با خود توییتر که خب سالم هست، سانسور کمتری توش میشه و همین که به هر حال چیز کرد. تصویر این سنجابرم براتون توضیح میدم. یه سنجاب معروفی بود در رسانه‌های در فضای مجازی که این تصویرش من میذارم سمت راست همون صاحبشه با این سنجابه، سمت چپ هم مصاحبه دارم باش میکنم، به خاطر اینکه حالا دقیقا من متوجه نشدم به چه دلیلی در ایالت نیویورک هم هست. ایالت نیویورک یک ایالت آبی همون دموکرات هست و بیشتر مجریان قانون دموکرات هستن. میان خلاصه به خونه ایشون حمله میکنن و این سنجابه رو میگیرن میکشنش، یوتنایزش میکنن، از بین میبرنش، که من واقعا متوجه نشدم چرا این کاری کردن. اینم به هر حال در نوع خودش جالب بود و این واکنشی بود که ایلان ماسک هم بهش نشون داد و اون تصویری که دیدین اول توییترش گذاشته، پین کرد اون بالا گذاشته یه سنجاب با شمشیر استار وارز، همون جنگ ستارگان معروفه دیگه، این بخشی از فرهنگ آمریکا شده. این بعضی از این کاراکترهای فیلم ها و داستان ها که در آمریکا درست شده اینا تبدیل شده به شخصیت، یه سری شخصیت هایی که همه مردم میشناسنش و باشه ارتباط برقرار میکنن. خلاصه سنجاب با شمشیر جدای یا همون جنگجویانی که تو جنگ ستارگان شخصیت های خوب داستان بودن وایستاده. خلاصه اینجوری بود دیگه، یه همیشه واکنش نشون داد. اما از توییت هایی که ایلان ماسک زد من دوستاتشو انتخاب کردم براتون. یکیش این توییت هست، یکی از توییت هایی که ایلان ماسک زد که میگه که این ویدیو میارزه که ببینینش. یه ویدیوی نسبتا کوتاهی 7 دقیقه 6 دقیقه 56 ثانیه این ویدیو هست. این ویدیو توش اون آقایی که داره توضیح میده داره نشون میده که این کامالا هریس چقدر جاهای مختلف دروغ گفته و به نظر من خیلی بالانس هست، یعنی خیلی اصلا یک طرفه نیست، فقط داره نشون میده جاهایی که دروغ گفته. حالا بعضیا این نشون دادن دروغگویی کامالا هریس رو برابر میدونن با طرفداری کردن. طرفداری نیست، خب دروغ گفته، اون دروغه دیگه. حالا من 2 نمونه از اون دروغا رو براتون میذارم. یکیش این تصویری که الان براتون میذارم.
She put over 1,500 people in jail for marijuana violations and then laughed about it when she was asked if she ever smoked marijuana. That was true. Have you ever smoked? I have. Okay. Like in And college? I inhale. I did inhale. Okay. She put over 1,500 people in jail for marijuana violations. خب اون خانمی که داره اینو میگه این البته بخشی از همون برنامه است. خانم تولسی گبرت هستش که در الان جزء طرفداران ترامپ شده. البته ایشون از کاندیداهای دموکرات بودن سال 2019 برای انتخابات ریاست جمهوری و این خانم کاملا هریس هم جزء کاندیداها بودن و اونجا داره میگه این خانم تولسی که این کاملا هریس زمانی که دادستان کل بود در سان فرانسیسکو یک عالمه آدم رو انداخت زندان به خاطر اینکه ماریجوانا یا همون علف مصرف میکردن و در صورتی که خودش علف میکشیده. توی برنامه رادیویی میگه خودش که وقتی ازش میپرسه اون پادکستره میگه تا حالا خود کشیدی؟ میگه آره. بعدم میخندم و خندهای مسخره که میکنه و این یه نمونهش. خب این دروغ گفته دیگه، دروغ دیگه. خب این آدم این کاری کرده، یه سری آدم انداخته زندان برای کاری که خودش هم انجام میداده. و قسمت دیگه که تو این برنامه بهش اشاره میشه اینم جالبه، اینم ببینیم با هم. Instead, she reads the same speech off teleprompter again and again. The path to the White House runs right through this state. Her campaign also releases carefully produced video. خب این داره میگه که این حرفی نداره برای خود، از روی تلپرامتر داره میخونه و دقیقاً همون چیزا رو میخونه. دو تاشو گذاشته بود، مال دو تا ایالت مختلف، دو تا رالی مختلفش گذاشته بود کنار هم دیگه که دقیقاً یه چیزی رو داره میگه، دقیقاً کلمه به کلمه، حتی لحن صحبتش هم یکیه. فکر نمی‌کنم اگه میشد راجع به ترامپ هم این کارو بکنن مطمئن باشین تا حالا 100 تا ویدیو اومد بود بیرون راجعش. به هر حال این انتخابات راجع به ترامپ کاملا نیست، راجع به یه دو تا اصلا جهت مختلفه، دو تا اتفاق کاملا متفاوت است. و یکی دیگه از حامیان از موضوعاتی که خیلی راجبش توییت شد برنامه SNL، برنامه هست به اسم Saturday Night Live که SNL میشه مخففش. یه برنامه تقریبا طنزی هستش که میان هنرپیشه‌های خیلی معروف هم تو شرکت دارن و ادای سیاستمداران رو در میارن و برای توی این در رابطه با این موضوع خیلی توییت های زیادی شد که چند صد هزار تا فکر میکنم توی این موضوع هم توییت شد و اینجا اعلام کردن که یعنی اینجا فقط من میخوام بهتون بگم که بخشای مختلف دیگه، یه طرف کسانی که یعنی اون کسانی که دارن از کاملا هریس دفاع میکنن یا تعریف میکنن، میخواستم فقط ببینید که چجوره 508,000 تا توییت شده بود یا پست شده بود با این عنوان یا در مورد این عنوان، آمارهای مختلفی که میدن، بعضیا میگن ترامپ جلوتره، بعضیا میگن کاملا هریس جلوتره و این هم به نظر من جالب بود و این اون بخشی از برنامه Saturday Night Live که کاملا هریس توش هست، این خانمه که مثلا ادای کاملا هریس رو در می آورده الان نشسته جلو آینه، اون طرف خود کاملا هریس نشسته، یعنی خودش رفته در این برنامه شرکت کرده. اینا همه در راستای همین انتخابات هست دیگه، راستای به هر حال اثر گذاشتن روی مردم برای اینکه بیان رأی بدن به کاملا هریس یا به فرقی میکنه، یه جور میشه گفت فعالیت انتخاباتی است حضور در این برنامه ها. ولی خب از اون طرف داستان حالا میخوام یه نمونه از کسانی که از ترامپ حمایت کردن که به نظر من یک شخصیت خیلی مهمی است و ایلان ماسک هم مورد توجهش قرار گرفته و راجبش توییت زده. این توییت ایلان ماسک است که حالا البته با فتوشاپ درسته ولی خود ایلان ماسک چون توییت کرده من گذاشتم براتون که کنار ران پال هست. ران پال، حالا بعد این ران پال من به شما معرفی کنم. ران پال یک نویسنده، یک پزشکی هستش که نویسنده است و یه دورم چند دوره نماینده بوده توی ایالت تگزاس و یه دورم نماینده بود توی
کنگره آمریکا، نماینده از ایالت تگزاس توی کنگره بود و خیلی ایده های جلوی داشت و این در ضمن حزبش هم نه ریپابلیکن بود نه جمهوری خواه، لیبرتیان یه همچین چیزی. الان واسهتون میذارم الان اسم هم حزبشو میذارم، ببخشید من درست تلفظ نمیکنم اینا رو، هم اسم حزبشو براتون میذارم، هم این علامت حزبشون این جوجه تیغی است و این هم که آقای بعد این آقای رامپال ولی به عنوان کاندیدای از طرف حزب جمهوری خواه سال 2008 فکر می‌کنم در انتخابات شرکت کرد، کاندیدای ریاست جمهوری شد و خیلی ایده های عجیب و غریبی داشت. مثلا معتقده که بعد فدرال رزرو تعطیل بشه، CIA رو بعد ببندن، این چیزا، چون به خاطر کراپشنش، به خاطر فسادی که در این جاها هست و خیلی به اصطلاح طرفدار مردم هست. و اونجا اون توییتی هم که ایلان ماسک زده بهش میگه که میخواین که رامپال هم بیاد و الان بشه، میگه که دیپارتمنت گاورمنت افیشنسی گفتم یه جایی هستش که ترامپ گفتش که میخواد یه دیپارتمنت جدید بذاره که بیان مثلا خرجای دولت رو کم بکنن، هزینه‌های دولت رو بیارن پایین، هم میشه گاورمنت افیشنسی، یعنی مؤثر باشه اون پولی که برای گاورمنت خرج میکنن. ایلان ماسک اینو توییت زده که ما یعنی با هم قرار کار کنیم و رامپال هم میگه شروع کنیم به بریدن، شروع کنیم به کات کردن، کم کردن هزینه‌های دولت که واقعا هزینه‌های سرسام‌آوری است. یعنی من یه دفعه راجع به افغانستان براتون یه مثالی زدم، حالا یه دور دیگه خیلی سریع میگم. توی زمانی که ارتش آمریکا تو افغانستان بود، اینجا دنبال مترجم فارسی زبون میگشتن، البته بعدن شد فارسی و پشتون بلد بودی و وقتی که و حقوق خیلی زیادی میدن، ماهی $20,000 بود حقوقش برای اینکه شما بری افغانستان و کار مترجمی انجام بدی. ماهی $20,000، این سالی $240,000. حقوق خیلی خیلی زیادی است توی آمریکا. پزشکان، مهندسای سطح بالا، اینا حقوقشون اینجوریه. به هر حال و فقط برای ترجمه و بعد از این که اون چک هایی که برای سکیوریتی و اینا میکنن اگه پس میشد میبردن یک ماه هم توی هوایی آموزش میدادن و بعدم میرفتین افغانستان، یه 2 هفته هم وسطش مرخصی داشتین و ماهی $20,000 بود. ببینید ژنرال ها یعنی سرهنگ تمام آمریکایی توی افغانستان که داره کار میکنه، سرهنگ مثلا فرمانده یه پادگانه، حقوقش نهایتا سالی $120,000. بعد مثلا اون $240,000 میگفت. تازه من بعدم فهمیدم که یه کمپانیایی هستن که اینا رو استخدام میکنن و اونا به پنتاگون میفروشن در حقیقت و این هر یه دونه از این مترجما پای پنتاگون نفری $800,000 در میاد، یعنی $540,000 دیگه این وسط میره تو جیب یک کسایی که صاحب این کمپانی ها هستن. حالا 2 تا کمپانی مثلا واسطه است و اصلا پاشون هم تو افغانستان نمیذارن. اینجوریه که خرج دولت آمریکا انقدر میره بالا. مثلا بودجه پنتاگون درست حالا خرج این هواپیماها و اینا گرون است، ولی این $800 میلیارد یه بخش زیادیش بابت این چیزاست، همش بابت تعمیر و نگهداری این هواپیماها یا اون کشتی‌ها نیست. یه بخشش اینجوریه، مثلا گفتم لباسی که باید تن سربازا بشه یا چیزای دیگه، غذایی که باید بهشون بده، همه اینا دلار پهنا حساب میشه. و اون که میگه که ما بریم کات کنیم هزینه‌های دولت، حالا تو تمام بخشای دیگه دولت هم همین بساطه، یعنی همین، یعنی که بیان اینجوری هزینه‌ها رو کم کنن. مثلا زمانی که من صدای آمریکا کار میکردم، یه سری کارمند داشت صدای آمریکا اون موقع که من کار میکردم که اینا گریدای خیلی بالا هم داشتن، گرید مثلا 13-14 داشتن و حقوقاشون مثلا سالی $145,000 بود و اینا هیچ کاری نمی‌کردن. یعنی مثلا زمانی که ما برنامه آنتن می‌ساختیم توی نیویورک، یه سوپروایزر مثلا یه مسئولی داشتیم که این آقا از صبح تا شب فقط
ویدیوی یوتیوب نگاه میکرد، هیچ کاری نمیکرد، اصلا نمیفهمید ما داریم چی کار میکنیم اونجا و هیچ، واقعا صفر بود عمل کردش، هیچی. و سالی 130,000 هزار دلار هم میگه. خب واقعا احتیاج هستش که یه کسی بیاد نظارت بکنه ببینین آدما دارن چی کار میکنن و حقوقشون کجا داره میره. بگذاریم برگردیم به بحث خودمون، به انتخابات. یه ویدیوی دیگه که از همین The other breaking news, the Des Moines Register is out with a با پوزش. یه ویدیو دیگه که از این اخبار انتخاباتی، این یه نظرسنجی در ایالت آیووا، مثلا مؤسسه جدیدی اومده نظرسنجی کرده و نشون میده که ترامپ عقب از کامالا هریس در آیووا. آیووا هم مثلا ایالت جمهوری خواه، بیشتر میگم به نظر من حالت جنگ روانی داره. حالا دیگه 2-3 روز دیگه معلوم میشه دیگه آیا این نظرسنجی ها درست بوده یا نه. و خبر بعدی هم راجع به موفقیت کامالا هریس در ایالت کارولینای شمالی هست، نورت کارولاینا، که توییت هایی که راجبش شده، حالا میبینیم همش تصاویر ترامپ هست ولی نه ببخشید مال ترامپ هستن، چون مال کامالا هریس هم بود ولی این که الان من جدا کردم گذاشتم مال ترامپ هست، چون ترامپ هم رفت توی نورت کارولاینا و خیلی هم کمپین های موفقی داشت و این هم تصویر یکی از همون حضورش در یکی از همین ورزشگاه هاست در نورت کارولاینا. خیلی طرفدارای زیادی اومدن براش و هورا میکشن. خلاصه و در ضمن ترامپ خیلی هم در نورت کارولاینا هم در ویرجینیا میبینیم بغل دی سی هست، واشنگتن دی سی، ایالتی که منم توش زندگی میکنم، در شهرهای مختلف، در شهرهای جنوبی ترش خیلی حضور داشته. ترامپ تقریبا یه تور خستگی ناپذیری داشته از این همایش به اون همایش، یعنی اینجوری روزی شاید 6-7 تا 5-6 تا همایش مختلف توش حضور داره. به هر حال سخته، خیلی کار سختیه این کار. نمیدونم واقعا این آدم چقدر انرژی داره میتونه این کارا رو انجام بده و خیلی موفق بوده. به هر حال تا الان صحبت میکردم با یکی دیگه از دوستانی که جوان هم هست، آمریکایی، و هم با یه پسر هم با یه دختر صحبت کردم خیلی جوان و اینا گفتن که محبوب ترین سیاستمداری که تا حالا دیدن ترامپ بوده. خیلی محبوب شده، بین فرقی نمیکنه چه جوانها و چه مسنها. و یه مورد دیگه، نکته خیلی جالبی که این دوستان به من گفتش که ببین تو هم همسن ساله خوش، مثلا 24-5 ساله، گفتش که تمام دوستان من که میخوام به ترامپ رأی بدن میدونن، یعنی یه دلیل دارن، مثلا میگن اکانومی بهتر میشه، اموگریتا رو نمیاد، اینجوریه، یه دلیل دارن. ولی کسانی که میخوام به کامالا رأی بدن فقط میگن چون از ترامپ متنفریم، نمیخوام ترامپ باشه. من اینو تقریبا تو بزرگسالان هم دیدم، به خصوص هموطنان عزیزمون که طرفدار کامالا هریس هستن. من هر از گاهی مثلا سعی میکنم تا اونجا که ممکنه وارد بحث نشم ولی همینجوری نظر میپرسم. همینه دلیلشون، فقط اینه که ترامپ نشه. اگه چوبم جلوی ترامپ بذاری من میرم به اون چوب رای میدم که ترامپ نشه رئیس جمهور. و از این حرفایی که نمیدونم این دیکتاتوره، این میاد اینجوری میکنه، دموکراسی رو میگه. 4 سال رئیس جمهور بود دیگه، 4 سال رئیس جمهور بود، چه اتفاقی برای دموکراسی افتاد؟ 4 سال هم این خانم کامالا هریس وایس پرزیدنت، معاون رئیس جمهور بود. خب ببینید به چه روزی افتاد آمریکا، چقدر تورم، جنگ در این ور اونور جای دنیا و چیزای دیگه. یه خورده منصفانه و بی‌غرض اگه به قضیه نگاه بکنیم به نظر من حقیقت خیلی شفاف و مشخص هست. برگردیم به حالا اخبار ایران. خب یه ویدیویی دیروز منتشر شد که نشون میده یک دختر خانومی لباسش رو در آورده و توی دانشگاه علوم تحقیقات هست و از بالا دارن فیلم میگیرن. و حالا تصویر ویدیو رو نمیذارم براتون، تصویر عکس فریز فریم اولش هست. اینجا اون بچه‌ای که میبینید دارن اینو تصویر برداری میکنن، اما صدای ویدیو رو میذارم براتون. من گرفتم دیگه به اندازه کافی. عذر میخوام، ببخشید. من تصویر خود ویدیو رو نمیذارم ولی صداشو میذارم. میبینید دختر خانم‌ها دارن اونجا با هم صحبت فیلم میگیرن
و من صداشو الان میذارم براتون، فقط یه نکته‌ای داره این صدایی که بعداً با هم راجع بهش صحبت می‌کنیم. یه گرفتم دیگه به اندازه کافی فقط اونجا وایسادن سپیده رفته اونجا دهن سرویس بهتری زاویه رو داره محبول سپیده وایساده اونجا بهتری زاویه رو داره پشتشو کرد چرا طرف از هیچ کاری میکنه سرا چه بقل نگاه هیکلش هم خوبه ها باورم نمیشه. خب نکته قابل توجه برای من این بود که به هر حال تو دانشگاه، ما هم دانشگاه بودیم دیگه، بچه‌ها میشناسن معمولا همدیگه رو و چیزی که توجه من جلب کرد اینه که این کسانی که اینجا تو این اتاق جمع شدن و تعدادشون هم زیادی، یه نفر دو نفر، سه تعداد زیاد، دو تا دوستاشون هم فرستادن پایین، یعنی معلومه که این ماجرای حداقل نیم ساعتی طول کشیده یا 1 رو 20 دقیقه نیم ساعتی طول کشیده. دو تا از دوستاشون هم فرستادن پایین فیلم میگیرن، اون فیلم هنوز نیومده بیرون، ولی کسی این خانم رو نمیشناسه، اسمش هم نمیدونه مثلا مال کدوم دانشکده است. معمولا بچه‌ها میدونن، بالاخره مثلا من ندونم دوستم میدونه، اون یکی میدونه، چون همه بچه‌ها با هم در ارتباطن دیگه. و این خانم کسی نمیشناسه. این به نظر من نکته عجیبی بود. به هر حال بعد یه ویدیوی دیگه اومد بیرون که این خانم تو اون بعدم دانشگاه علوم تحقیقات، اون فکر میکنم اون دانشگاهی که در تو کوه هاست، یعنی شمال تهران بالای پونک، بالا قشنگ یه منطقه‌ایه که اصلا اونجا خونمونه نیست، اونجا فقط اون دانشکده رو اون بالای اون منطقه درست کردن و برای همین یه جاده خودشه که چند سال پیش هم یه اتوبوسی اونجا ترمزش برید، چند تا دانشجو اونجا جونشون از دست دادن. سرویس داره از این پایین میبره اون بالا، مثلا یه 10 دقیقه طول میکشه تا از این پایین برسی اون بالا با ماشین. یعنی میخوام بگم یه جای پرتیه کاملا. و بعد این خانم وقتی تو همون خیابونی که هیچ کس هم فقط مال دانشگاه اون خیابون داره راه میره، خلاصه میان دستگیرش میکنن میبرنش. و یه ویدیویی هم اومد بیرون از مثلا صورتش بلر بود، یه آقایی میگفتش که من شوهر این خانم هستم، نمیدونم چرا این کاری کرده، از این حرفا. نمیدونم، واقعا یه خورده موضوعش عجیب بود برام. و اون چیزی که حکومت ازش میترسه اینه که مردم یه وقت چون دلار هم شد 70,000 تومان در ضمن این اتفاقات دلار هم از مرز 70,000 تومان عبور کرد و خب من فکر میکنم خود جمهوری اسلامی منتظر این هستش که یه خیزش با یک اعتراض گسترده عمومی روبرو بشه و از این بیشتر از همه چی وحشت داره و اینجور اخبار هم یه خورده حالت هوس پرت کنی داره. ولی یه خبر مشابهی هم، یه ویدیوی مشابهی هم اومد بیرون که از دوربین‌های مداربسته ضبط شده. این ویدیو رو هم با هم ببینیم. تصویر یه دختر خانمی هستش که حجاب هم نداره، میبینین، و این آقای موتوری میاد نمیدونم دست میزنه بهش، مزاحمش میشه، چیکار میکنه که حسابی این خانمه، این دختر خانم شجاع جوان از خجالتش در میاد، یک فس کتکش میزنه اونجا. و این روحیه‌ایه که روحیه ستودنی هستش که دارن جوانها در ایران، جوانهای زیادی صاحب این چنین روحیه‌ای هستن. و پوشش این خانم هم نگاه کنید، در این حال که پوشش بازی نیست و پوشش به قول معروف تحریک کننده ای نداره، لباس پوشیده بسته داره، ولی خب مشخصه که ورزشکاره و خیلی هم شجاع هست. خلاصه این آقا حسابی کتک میخوره، تا آخر سر میتونه از دستش و از دست مردم هم میان یه جورایی حمایت میکنن از این خانم و فرار میکنه دیگه. بالاخره این آقای موتور سوار فرار میکنه. این تصویر اونقدر راجبش صحبت نشد، اونقدر دست به دست نشد که تصویر اون دختر خانمی که ما دانشگاه علوم تحقیقات بود دست به دست شد. این اون تصویر روحیه بخشیه که میتونه واقعا درس بده، پند بده به تمام
که بعد تکرار بشه. یعنی ما اینو میخوایم تکرار بشه، این کار، این حرکت، این که از خودت دفاع بکنی، در برابر منتظر نشی کسی دیگه هم بیاد برات مثلا جلوی این آقا رو بگیره بشینی جیغ بزنی داد بزنی. نه، خودش یه کاری کرد اون آقا به غلط کردن افتاد. خب برگردیم به دلار 70,000 تومانی. دلار از مرز 70,000 تومان عبور کرد و اعتصابات پرستاران و اعتراضاتشون و همچنین اعتراضات بازنشستگان در جریان هست. میبینیم چند تا ویدیو از این اعتصاب پرستاران در شوش هست که بخش خالیه. اعتصاب پرستاران هم دودش بیشتر تو چشم مردم میره دیگه، ولی خب به خاطر اینکه حقوقشون درست پرداخت نشده و وعده های حکومت به نتیجه نرسیده. دفعه قبل چند هفته پیش بود که یک اعتراض گسترده شد و بعد در مشهد، در فسا، حالا من عکساشو براتون میذارم، در فسا، در یزد همینجوری این اعتراضات ما شاهد بودیم. در شهرهای دیگه هم اعتراضاتی شد. همین پرستاران، یعنی میخوام بگم هماهنگ، اینا تصاویر امروز هست و در ضمن دو تا ویدیو هم اومد بیرون که اون 2 ویدیو رو هم براتون میذارم. اوکی. و این هم تصویر دیگه ای هستش باز از اعتراض پرستاران. فکر میکنم تو هم مثلا لابی بیمارستان باشه. به هر حال اینم در کنار این پرسنل اورژانس 115 مشهد هم یک اعتراضی داشتن. به هر حال این حقوق ها و اینا جوابگو نیست دیگه. همه معترضن، آدم راضی پیدا نمیشه. شما یه صنف راضی پیدا نمیکنی. و اینم پزشکان گناباد هست. این تصویرم امروز اومد بیرون و در ضمن بازنشستگان استان خوزستان. فکر می‌کنم این مربوط به اهواز هست و تصاویر مشابهی هم از شهر شوش اومده که اون هم با هم می‌بینیم. اینم تصاویر شهر شوش هست که بازنشستگان دارن اعتراض میکنن و اینجوری دیگه. خلاصه الان اوضاع مملکت اوضاع خوبی نیست از نظر وضع معیشت. مردم تحت فشارن. دلار 70,000 تومان شوخی نیست. یعنی که باز هم اجناس مورد نیاز مردم، مایحتاج روزانه مردم، حالا خونه و ماشین و اینا رو کار نداریم، مثلا برای اینکه شکمشون رو سیر بکنن، اقلام بهداشتی، برای اقلام درمانی، اینا خیلی گرون شده و واقعا تناسبی با حقوق و درآمدشون هیچ وقت نداشته. در تمام این 45 سال هی بدتر و بدتر و بدتر شده و یه 10 ساله که هی این فشاره دیگه خیلی زیاد شده و الان واقعا روز به روز این فشار رو مردم دارن حس میکنن. برای همینه که هیچ صنفی راضی نیست، هیچ کس از درآمدش راضی نیست. یعنی شاید مثلا 6-7 سال پیش همین پرستارا راضی بودن، بالاخره یه حقوقی میگرفتن، زندگیشون میچرخید، ولی الان راضی نیستن و این نتیجه سکوت به همین ظلم و بی‌عدالتی دیگه میرسه، هی بدتر میشه، چیزی بهتر نمیشه. این بی‌عدالتی هم خودش درست نمیشه، هیچ وقت خودش درست نمیشه. شما باید درستش کنید، ما باید درستش کنیم. و الان حالا ما همیشه اینجا مطرح کردیم با دوستان کارشناسان نظامیمون، حالا یه عده‌ای هم امید بستن که الان اسرائیل میاد بمب آمریکا میاد بمب خارجی ها میاد کمک میکنن. دوستان عزیزم، من بارها اینجا توضیح دادم، تاریخ آمریکا رو براتون توضیح دادم، شرح دادم که دلیلش متوجه بشین. دولت آمریکا خودش دزدیده شده به وسیله یه سری کمپانی که الان این جنگی که الان برقراره سر همینه. این دولت دزدیده شده، دموکراسی آمریکا دزدیده شده به خاطر نقصایی که داشته. دموکراسی صندوق رای اینجوری قابل دزدیدن، میبینید دزدیده شده. برای همین این دولتایی که ازشون توقع کمک داره، اینا خودشون آخوندا رو آوردن اونجا کار گذاشتن برای یه سری کمپانی که پول در بیارن.
و آخوندها دست نشانده اونا هستن و میبینین دیگه، به غیر از این که منابع طبیعی ایران دارن اینجوری جارو میکنن میبرن، دیگه رسما دست تو جیب مردم هم میکنن، رسما هم دارن میبرن پولاشونو، توی روسیه نمیبرن، تو کره شمالی نمیبرن، تو چین نمیبرن، میبرن آمریکا، میبرن سوئیس، میبرن سوئد، میبرن تو همین اروپا. پس همین کشوری که شما ازشون توقع کمک دارین، همین هان که این آخونده رو نگه داشتن دیگه. من فکر میکنم این جا افتاده برای همه هموطنان عزیزمون. بنابراین این که منتظر باشیم فکر کنیم که یک کشور خارجی الان میدونیم حکومت بر ما برمی‌داره، اما زی خیال باطله، همچین اتفاقی نمیفته. اما جمهوری اسلامی توانایی ادامه این روند رو هم نداره، یعنی انقدر این حکومت، این ساختار فاسد شده که نمیتونه ادامه بده. بنابراین ممکنه که یه اراده‌ای هم از خارج هم باشه که بخوان اینا رو جابجا بکنن، ولی مطمئناً اون چیزی که اگه اونا این کارو بکنن خبری از دموکراسی و آزادی نیست. یه خورده شرایط بهتر بشه، ولی بازم اونا میخوان بازم اون دزدی رو بتونن بکنن. کشورمون ما خلاصه نمیتونیم پس بگیریم. ما زمانی میتونیم کشورمون پس بگیریم که خودمون حرکت کنیم، خودمون نقش داشته باشیم، سهم داشته باشیم در این کار. خب ما راجع به جمعیت میلیونی خیلی صحبت کردیم. خب دوستانی هستن که میگن آقا نمیشه تا کشور خارجی کمک نکنن، نمیشه و نمیدونم ما نمیخوام بریم تو خیابون هزینه بدیم. منم نمیخوام شما بریم تو خیابون هزینه بدیم، هیچ کس نمیخواد. ولی یه کار بی هزینه، یه کاری که همش سوده، هیچ هزینه‌ای که شما میدین یه مقدار وقته. شما فقط این ایده جمعیت میلیونی رو به 4 تا دوست مورد اعتمادتون که جاسوس هم از باب در نیارید، تو جای عمومی تو تاکسی هم نمیخواد بگید، به 4 تا دوست مورد اعتمادتون، به برادر خواهر و پدر مادرتون فقط بگین، مطرح کنین. باشه سر کارتون بالاخره 2 تا دوست مورد اعتماد دارین دیگه، مطرح کنین. میگه آقا جمعیت میلیونی غیر قابل سرکوبه، واقعا قابل سرکوب نیست. یعنی این نیروی سرکوب این یه توانی داره، هر نیروی یه توانی داره، هر نیروی حالا تهاجمی یا دفاعی یه توانی داره. نیروی سرکوب می توانی داره. وقتی که جمعیت بالا بیاد نمیتونه، و میبینم اونا خودشون مثلا جمعیت 20,000 نفری ببینن دیگه اصلا جلو هیچ کاری نمیکنن. تا تمام این داستان خیزش مهسا امینی اگه دقت کرد باشین، زمانی که جمعیت 7-8 هزار نفره تو شهرهای کوچیک خیلی اتفاق افتاد و راه میافتن به یه طرفی دیگه نمیشه کارشون کرد. ولی وقتی پراکنده میشه، میره تو کوچه پس کوچه 20 نفر میشه، آره میان سرکوب میکنن. وقتی 50-40 نفر 50 نفر میشه میان سرکوبش میکنن. ولی وقتی 10,000 نفره 20,000 نفره نمیشه سرکوب، اصلا نیروی سرکوب نمیاد وقت بذاره اونجا، اصلا نمیاد. برای همین این ایده رو فقط جا بندازید. فقط تنها کاری که شما باید بکنید اینه که بریم بگین، همین شما بریم بگین و از اونا رو متقاعد کنین که همین کار بکنن، که فقط برن بگن میخوام این ایده جا بیفته، همه بشنون اینو. وقتی که این ایده جا بیفته بعد موقع وارد مراحل بعدی میشیم. الان در این مرحله فقط میخوایم این ایده جا بیفته، همین دست، هیچ کار دیگه هم نداریم. فقط شما میگی، هیچ هزینه‌ای هم نداری، هیچ بلایی هم سرت نمیاد، کتک هم نمیخوری، هیچ اتفاقی نمیفته. فقط شما باید بری بگی اینو به دوستانت، نزدیکانت، و اونا رو متقاعد کنید که اونا هم همین کارو بکنن. کافیه که حتی اون ناامیدترین آدما، افسرده ترین آدما، ناامیدترین آدما از چند جای مختلف اینو بشنون، بعد باور میکنن. این یه روانشناسی داره، باور میکنن و این اتفاق میفته وقتی که این تکرار بشه. بعد که حالا رفتیم جلوتر و نزدیکتر شدیم، خیلی با جزئیات بیشتری میتونیم راجبش صحبت بکنیم. الان زمینه‌ای نداره، دلیلی هم نداره که بخوایم جزئیاتش بگیم. اول بعد این ایده جا بیفته و شما میتونین کمک کنین، همراهی کنین تا این ایده جا بیفته. سپاسگزارم از توجهتون. چه فرقی هم نمیکنه چه داخل چه خارج. ایرانی هستی، زبان فارسی می‌فهمی، برای ایران اهمیت داره، واسه اهمیت قائل هستی، از دست جمهوری اسلامی خسته شدی، این کار رو انجام بده. هیچ ضرری هم نداره و مطمئن باش که نقش خواهی داشت در آزادی کشورت و پس گرفتن ایرانمون. تا ایداری بعد، بدرود.